بله. تبریک میگم قربان. پیتزای شما اینجاست، بفرمایید. از نوشابم بود. کدوم نوشابه؟ این پیتزا رو چطوری من بدون نوشابه بخورم؟ واسه یه بارم که شده به فکر مشتری باشی. تو چه جور معمول تحویلی هستی؟ من که اینو نمیخوام. باب مهم نیست. باب یکی دیگه. ببین من به دوست کوچولوت گفتم که هیچ پولی بابت اون من یکی مجانیه.